سلام، من سینا ولی‌الله هستم و با یکی دیگه از مجموعه برنامه‌های چند شنبه از MBC پرژیا در خدمت شما. همونطور که می‌دونید هفته گذشته ما برنامه نداشتیم، ولی خیلی زود برگشتیم چون حس کردیم اونی که توی این مدت صداش در نمی‌اومد و هیچ کس هم حسابش نمی‌کرد، به محض اینکه بوی خون و اعدام به مشامش خورد، عین دراکولا از تابوت در اومد و زبونش عین لوکوموتیر راه افتاد. پیش بینی کنید و پیشگیری کنید. کاری که ننه بابای خودش اگر کرده بودن ما هم الان اینجا نبودیم. دارو چقدر کشور نیاز داره؟ چه داروهایی نیاز داره؟ داروی پیشگیری دیگه، که اگه به اندازه کافی در دسترس بود و امثال تو نبودن، میدونی الان دنیا چقدر جای بهتری واسه زندگی میشد؟ میدونید قطار حرکت پیشرفت چه سرعتی میگرفت؟ ما به هیچ عنوان اجازه نخواهیم داد قطار حرکت پیشرفت و فعالیت کشور کند یا متوقف بشه. قطار حرکت پیشرفتش وسط حرفاش خاموش شد. یعنی یه تنه یه جوری کلمات و پس و پیش میگه که پس و پیش زبان ادبیات فارسی رو یکی کرده. این 2 تا سخنرانی دیگه بکنه مرحوم فردوسی هم زیر خاک دچار ناله‌های نیمه شب میشه. به برکت ناله‌های نیمه شب همسران و فرزندان و مادران و پدران شهدا، همه هم داشتن ناله میکردن. اینجوری به جای رئیس جمهور انقلابی باید رئیس جمهور تخت خوابی صدات کنیم ما. با ناله های نیمه شب همسران مردم چی کار داری؟ اینم نمونه ناله هاشون. شما نوچه ها و مزدورای اسرائیل از طرف اسرائیل و آمریکا و صهیونیسم هیچ غلطی تو این کشور نمیتونید بکنید جز اینکه سطل آشغال آتیش بزنید. من مطمئنم یه رابطه بین سطل آشغالای توی خیابون و ما تحت این جماعت وجود داره، چون هر سطلی تو خیابون آتیش میگیره پشتش اینا هم باش میسوزه. توی تهران هم ببینید هزینه گشت ارشاد میدن. من معتقدم مثلا این گشت ارشاد تو تهران کلا 3 تا و 5 تا ماشین داشتن، 3 تا هم خراب بوده. 3 تا هر چی رو ندارید میگید داریم، هر چی رو دارید میگید نداریم. هر چیتون کمه میگین زیاده مثل عقلتون، هر چیتون هم زیاده میگید کمه مثل روتون. من آدمی نیستم که عزیزان من، شما خیلی جا بچه من هستید. من آدمی هستم که تو عمرم یه بار دروغ نگفتم. اطلاعاتتون رو از کجا میگیرید؟ به خودتون بخندید به اون اطلاعاتی که میگیرید. خدایش اینو من دیگه لازم نیست چیزی بگم دیگه، اون همه آدم همونجا توی سالن قهوه‌ایش کردن. یه بخشی از این بچه‌هایی که اومدن کف خیابون، مثلا در مشهد 6 تا گیمر دستگیر شدن که اینها در صدد کار و در حین انجام کارهای بسیار خشن بودن. بابا چه اصراری آخه، همتون میخواین در مورد هر چیزی که از همه بیشتر هیچی در موردش نمیدونید بیشتر حرف بزنید. گیمر آخه؟ توی که آخرین تجربه در دنیای گیم این بوده که دستو بکنید تو جیب شلوارت یا قلقل بازی کنید، چرا در مورد گیمرها نظر میدید؟ در بازی‌های خشن اینترنتی مثلا بازی رو انجام میده که اگر جای اشتباه میکنه امتیازاش میریزه، باید یه بچه رو بکشه تا امتیازا برگرده. تازه اگه بچه رو از بلندی پرت کنی پایین بعد بگی خودکشی کرده یا بزنی تو سرش بگی بیماری زمینه‌ای داشته، که نه تنها امتیازت برمیگرده بلکه میری مرحله بعد. ما اومدیم این رو در عالم حقیقی تو این فضا اجرا کنیم. والا در فضای حقیقی که اخیراً جوونا و نوجوانا یه بازی جدید اختراع کردن، اصلا نمونه کامپیوتری نداره. بازی ماریو عمامه خور.
من واقعا با این حرکت مخالفم. اصلا کار خوبی نیست. به نظر من که این بازی به این هیجان انگیزی یک گزارش پرشور و باحال هم میخواد. خدمت شما بینندگان عزیز و ارجمند و مهربان و با وفا، همونجا ضربه رو میزنه، خوبم زد. رو با هم ببینید اینجا چرخید، ضربه رو زد اینجوری با آرامش و با حوصله و تدبیر. چه میکنه در آزادی؟ اینقدر محکم، اینقدر خوب، اینقدر دقیق و اینقدر با شکوه زد. نگاه کنید، دیدین چقدر بهتر شد؟ گزارش که فقط نباید روی گلای علی دایی و دریبلای علی کریمی باشه. به به یه سری مثل آقای دایی و کریمی و اینا باید بگم که ساندیس مملکت خودتو بخوری بهتر نیست که چیز دیگه کشورهای غریبه رو بخوری. تو خودت داری چیز علی دایی و علی کریمی رو با ساندیس میخوری که تو گلوت گیر نکنه. مگه نه؟ بعبع میکنین چرا؟ ساندیس با طعم علف هم داده باشن بهتون، نباید بعبع کنید. شما باید ماما کنید. ما هرگز گاو شیرده نخواهیم شد. دیدی همه ماما. آفرین، پذیرش مشکل خودش خیلی خوبه. شما هم حالا به هر حال همین که در گام اول گاو بودن خودتون رو پذیرفتین و فقط در شیردهی و عدم شیردهی خودتون شک دارید، جای شک داره. البته شیری هم نمونده ازتون، چون چین و روسیه یه جوری مکیدن که دیگه کسی فشارش هم بده نهایتاً یه مقدار بخار در بیاد. استکبار امروز نماد و نمودش نظام سلطه حاکم بر امریکاست. حالا اون نماد و نمودش استکبار باشه، شما با این طرفدارای دائم التحریک در بهترین حالت نماد و نمود استمنا محسوب میشید. برای اینکه به منافع خود برسد حاضر است بسیاری از ملت‌ها، بسیاری از مردم در جای جای دنیا از بین بروند. یعنی آمریکا انقدر جانی و آدمکش و بیرحم و دیکتاتور شده؟ خب این که خیلی خوبه. این نشون میده پروژه صدور انقلابتون به خوبی جواب داده. نقش ایران رو در منطقه همه میدانند. هیچ معادله‌ای در منطقه بدون نظر موافق ایران اسلامی رقم نخواهد خورد. خود گلوش گرفت از بس دروغه میگن تو قناقه. حالا تو منطقه شاید درگیر معادله ها باشید، ولی فعلا که در داخل همه معامله هاشون رو واسهتون در نظر گرفتن. من چند ساعت قبل مطلع شدم رئیس جمهور امریکا سخنانی رو بر زبان شاید از حواس پرتی که دارد جاری کرده. حالا اون گوزوی حواس پرته عین دوستان و همکاران خودتون این ور اون وره دیگه. اینجوری ددمشیانه به روش نیار، سنی ازش گذشته. ایشون گفته که ما بنا داریم آزاد کردن ایران رو. البته به بایدن جان هم باید گفت اگر آزادی از جنس آزادی افغانستان میخواید برامون بیارید که ممنون، لازم نیست. ما همینجا خودمون از طالبان تر داریم. ایران 43 سال قبل آزاد شد و مصمم است به اسارت شما در نیاید. البته کل ایران که نه، فقط یه قسمت کوچیکیش آزاد شد و همه ریختن تو کشور که اسمش حوزه علمی قم بود. اغتشاشگر کسیه که آرمان عزیز رو اینطور شکنجه میده، پلیس آتیش میزنه، دست و پا قطع میکنه. بعد کسایی که آبان 98 به عنوان مهمون آوردین تلویزیون که بگی یه دست و یه پای معترضین رو قطع کنین چی هن؟ اونم اغتشاشگره؟ اینجوری که پرپکان جان با اون سابقه درخشان سال 67 ابر اغتشاشگر محسوب میشه. یعنی یه فیلمی هست از آرمان عزیز چاقو تو صورتش میزنن. آقای ثابتی، هیچ انسانی نمیتونه، مثلا یه مرغ نمیتونیم ما سر ببریم. اون که شما مرغ هم نمیتونین سر ببرین تو شکی نیست، چون همه میدونن که شما فقط مثل آب خوردن آدم میکشین، مگه نه؟ بله آره، مثل آب خوردن بود. دولت از روز اول گلوله جنگی اجازه بده که نیروی انتظامی استفاده کنه، هر کی اومد تو خیابون تق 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 بزنه، مردم هم کپ کنن برن بشینن تو خونه‌شون. هرگز این دولت حداقل هرگز همچین کاری نمیکنه. آها، پس به این دلیل بوده که تو این 50 روز فقط با حلقه گل روز و گلایول از معترضین استقبال میکردین. آخه حالا چرا؟ چون بچه‌شه، چون خانواده‌شه، میدونه این ایرانی، این اصلا کلی روش سرمایه گذاری شده که این مشکل کشور رو برطرف بکنه. جدی میگی؟
خب پس اینو به ماموراتون هم اطلاع بدین، چون تو بلندگو دارن یه چیز دیگه ای اعلام میکنن. الان یعنی رفتید سوریه جنگیدید که داعش نیاد سر زن و بچه مردم ببره، به جاش خودتون این کارو بکنید؟ اینم خودرو و واکسن و دارو و موشک و لوازم خونگیه که میخواید توش خودکفا بشین؟ حتما از طریق پدر و مادرتون در جریان قرار گرفتید که دیروز در شیراز، دیروز بعد از ظهر اتفاقی افتاد. یک فرد تروریست با اسلحه وارد حرم شاه چراغ شد و خیلی ناجوانمردانه اقدام به تیراندازی کرد. وسط برنامه کودک. حالا اگه کوچولو هم نمیدونستن و خانواده هاشون سعی کرده بودن بچهشون از اخبار وحشتناک مملکت هر جوری از دور نگه دارن، که دیگه بله بعد از گفتن تو ابله فهمیدن. جالبه بدونید کوچولوی عزیز که در بین این زواری که آمده بودن آرام بگیرن، دعا کنن برای خودشون، برای پدرشون، مادرشون، برای آینده خودشون، هم متاسفانه مورد اصابت گلوله قرار گرفتن. گویا بعد از عمو پورن که یه زمانی پدیده مژده‌گری کودک و نوجوان بوده، الان این عمو الدنگ اومده جاشو گرفته. اون آهنگ در قندون لب خندون میخوند، این گاز و باتوم تیر و زندون. اگر جمهوری اسلامی به من آخوند لرستانی اجازه بدهد با 2000 نفر لرستانی تمام اختصاصگران مقیم تهران را به درک واصل میکنم. لامصب تو خودت بدون عصا راه نمیتونی بری دیگه، اینقدر علنی گندگوزی نکن حداقل. از این دانشجویی که باشون صحبت کردن که شما چرا این کارو کردید، میگفتن خب ما میترسیدیم وارد این بحثا بشیم، بعد به ما گفتن شما اگه مشروب بخورید ترستون میریزه. آره دیگه، مستی و راستی. والا اگه اعتراض کردن و انقلاب کردن به مستی و مشروب خوری بود که الان جوانای روسیه بعد شورت ارباب پوتین رو 100 بار کشیده بودن رو کله خودش و نوچه‌هاش و تو و خیابانی با هم. وطن همینه، اینجا الان آبه اما خاک ماست، همینو خاک بدونید، این آب رو خاک بدونید، خاک وطن ماست اینجا. خاک بر اون سرت. تو الان چی میگی این وسط جواد؟ دیگه حادثه مثلا تروریستی و دلار 37 تومانی و جام جهانی هم حواس مردم هم مسیری که دارن میرن پرت نمیکنه. فکر کردی سرشون گرم سوتیای جدید تو میشه؟ این خاک آبه که هیچی. تو دیگه لختم بشی وسط صدا و سیما کسی به هیچ جاش حسابت نمیکنه. راحت باش. حضور تانک ها در صدا و سیما خبرساز شد. در فضای مجازی اعلام آماده باش کردن در صدا و سیما و نوشتن لشکرکشی تانک ها به سازمان صدا و سیما. این همون توپ و تانک و فشفشه هاییه که مردم حواله میدادن به مجریاتون دیگه. چیز عجیبی نیست که. یه چیز عادی مثل سبزی پلو با ماهی محسوب میشه این روزا. خبر مهمی نیست. ما حق نداریم دنبال هر خبری بریم. بله، فقط باید دنبال یه خبر برید. اونم خبر 23 صدا و سیماست. اگه یه کسی خبری آورد بریم تحتوی این اخبار رو در بیاریم. ولی تحتوی مسئله رو در آوردن چجوریه؟ یعنی در واقع ابزار میخوای امکانات چه کار باید بکنم که تحتوی رو در میخوای دوباره به همونایی که این خبر رو درست کردن مراجعه کنیم؟ به مجریایی که علاوه بر خبرنگار بازجو هم هستن به اونا میتونید مراجعه کنید، مثل ایشون. حسین شریعت مداری، متولد 1326 در دماوند، نامی آشنا در عرصه روزنامه‌نگاری و تحلیلگری مسائل سیاسی. او در ساحت خبر هم صاحب سبک است و هم صاحب نام. صاحب سبک؟ اونم سبک ماست سیاه. این اگه یه روز روزنامه‌اش تیتر زد که ماست سفیده، شما بدون شک باید بدونید که از قیر هم سیاه‌تره و اون چیزی که تا الان می‌خوردید ماست نبوده حتما. رسانه‌های خارجی او را به عنوان تأثیرگذارترین تفسیرگر ایرانی معرفی کردند. رسانه‌های خارجی اصلا میدونن این نفخ کدوم نخود لوبیاست که بخوام به عنوان تفسیرگر بشناسنش؟ این یه هفته تو رسانه‌اش به کسی فوش نده، ننه باباش هم یادشون میره همچین بچه‌ای داشتن. ببینید امروز خب رسانه به عنوان یک ابزار مهم، در واقع میشه گفت که یک ابزار جنگه. بله دیگه، شما از آمبولانس و ماشین آتش نشانی و سردخونه سیار بستنی هم به عنوان تانک استفاده میکنید. رسانه که جای خود داره. برخوردایی که اروپایی‌ها میکنن تو خیابون با زن‌ها، حالا بالاخره ما یک حدود اسلامی داریم، یه مسائل شرعی داریم، پلیس ما رعایت میکنه و به هر حال قائل به این هست، بحث اعتقادیش اصلا بحث دستور حکومتیش هم نیست.
بله، پلیس ما انقدر رو مسائل اعتقادی حساسه که دست نمیزنه بزنه توی خیابون. فقط شلیک از راه دور، گاز اشک‌آور، یا اگه مجبور به دست زدن هم بشن از قلاب زندگیری حیوانات استفاده میکنن که اعتقاداتش به خطر نیفته. سرشو کوبیدن به ماشین. دیدین چقدر اعتقاداتشون قویه؟ متاسفانه جوانای ما یکم راحت طلب شدن و فکر کردن همه جا به همین راحتی میشه به خواسته ها رسید. کیه تو این دنیا که همینجور با راحتی برسه به اون جایی که میخواد؟ خاصیت این دنیا اینه که با رنج و با سختی آمیخته شده. دقیقاً. قرار نیست که شما به همین راحتی به رفاه و آسایش و امنیت و امکاناتی که توی یه عمر 60-70 ساله احتیاج داریم برسین، که یکم سختی طعمش رو شیرین‌تر میکنه. قیمت خانه در پایتخت حدود 640 برابر افزایش یافته و طول انتظار برای خرید خانه به بیش از 1 قرن رسیده است. فقط مشکل اینجاست که سختی رسیدن به خواسته ها رو فقط بر اساس طول عمر خودشون و دار و دسته‌شون تنظیم کردن، نه مردم عادی. ما کنار مردم هستیم، برای مردم هستیم. دقیقاً مشکل مردم هم همین قسمته که شما هستید. اگه نبودید که دیگه کسی اعتراضی نداشت. شما فردا بذارید برید از مملکت، من تضمین میکنم دیگه همه اعتراضات بخوابه. هیچکی نیاد تو خیابون. قول. سلام. احوال شما شده جان؟ خیلی ممنون. چطور بودی؟ خوش گذشت؟ یک هفته نبودی، ما رو ندیدی. خوشی؟ به نظر میاد خوش گذشته باشه. فکر کنم معلومه. فکر کنم 4-5 کیلو لاغر شدم من تو همین یک هفته. از بس هرس و جوش. و بچه‌ها امشب حتما متوجه میشن، چون ما مصاحبهمون هم مصاحبه قدیمی هست که حالا زمانش که برسه براتون توضیح میدم، میتونید مقایسه کنید متوجه شین چقدر این غم و غصه ها تاثیر گذاشته. اشکال نداره، مصیبت خوبه. مصیبت خوبه. آره دیگه، داشت میگفت دیگه اصلا برای چی بعد مصیبت، چون اینا واسهشون میگم اینا مثل زن و بچه‌شون میمونن. آره. خیلی براشون ارزش قائلن. خودشون باید سرشون رو ببرن و بکشنشون. اینجوری ان اینا. خب به نظر تو حالا مصیبت بکشیم نکشیم؟ این اتفاقا یه بحثیه که خیلی راجبش تو شبکه‌های اجتماعی دارن صحبت میکنن، به خاطر اینکه خب یه سری از هنرمندا و خواننده‌ها کنسرتاشون رو کنسل کردن و یه سری دیگه نکردن. یه حمله هایی به اونهایی که کنسرت ها رو کنسل نکردن شده و از یه طرفی معتقدن که خب چرا باید کارها رو متوقف کرد. مثال زده بودن، اتفاقا مکس امینی هم اشاره کرده بود، گفته بود این بلک لایوز ماتر که تو آمریکا اتفاق افتاده بود، همه خواننده ها و بازیگرا و چهرها 10 برابر کرده بودن فعالیتشون رو برای اینکه بتونن اطلاع رسانی بکنن. خب میگم نظرات متفاوته دیگه، باید به همه نظرات گوش داد و هر کس خودش انتخاب بکنه. به نظر من هر کس خودش انتخاب بکنه. کسی که میخواد کنسرت بذاره با کنسرتش حمایت بکنه، هر کسی که میخواد کنسل بکنه. ولی خب اون چیزی که برای من یه مقداری عجیب بود و متعجب شده بودم، حمله به گوگوش عزیز بود دیگه. گوگوش کسی که 20 سال صدای این اسطوره رو خفه کرده بودن، فرصت رو ازش گرفته بودن، زندگیش رو، تواناییش رو، استعدادش رو، هنرش رو سوزونده بودن. 20 سال رو سوزونده بودن دیگه. بهش گفته بودن نمیتونی بخونی، نمیتونی هر چی دلت میخواد بپوشی، نمیتونی هر کاری دلت میخواد بکنی. یعنی که زندان بوده دیگه فقط. بعد این همه آهنگ و کار اعتراضی و زیبا داره، این همه آثاری داره که مردم باش ارتباط برقرار میکنن. یکی از بهترین کساییه که میتونه اطلاع رسانی بکنه در رابطه با اتفاقات داخل کشور. حمله کردن به گوگوش فکر میکنم کار، حالا من خیلی موافق آزادی بیانم و معتقدم هر کس هر کاری دلش میخواد بکنه و هر چی دلش میخواد بگه، ولی خب دیگه حالا من نمیگفتم.
اینجوری و میتونم در بگم. اعتراضات اخیرم خیلی همراهی کرده. 100% و حالا میگم باز این انتخاب خود هنرمنده، ولی خب در نظرم بگیرید که شاید اگر فعالیت‌هاشون رو انجام بدن بهتر بتونن اطلاع رسانی بکنن تا اینکه هیچ کاری نکنن، بگیرن بشینن خونه هی پست بذارن توی اینستاگرام و این ور اون ور، چون اونم هیچ کاری نمیکنه. اینا همش اطلاع رسانیه. اطلاع رسانی از هر طریقی به نظر من خوبه. هرچی مردم آگاهتر و مطلع‌تر، تصمیم گیری بهتر، نگاه دقیق‌تر. این نظر منه. حالا بچهای چیز میز الان حالا اونا هم نظرشون اتفاقا همینه، یا تو اینستاگرام ببینیم نه چیکار اونا نظرشون اتفاقا همین نظر. ببینیم مثلا چیز میزا چیز میزا چیز میزا وا این مردم چقدر وحشی شدن. امنیت نداریم من دستشون. نه یا این تو خیابون دیگه. از جونمون چی میخوای؟ هیچی، میخوان لخ شن. نه اونو که ما خودمون لختش کردیم. اصلا مگه ما مشکلی با لخت شدن داریم؟ ارباب بفرمایید. ای بابا پس چی میخوان؟ رفاه میخوان. از همون رفاه و مدل زندگی که اون جاها داره. چی؟ رفاه؟ نه دیگه اون خط قرمزمونه. مهندس حالا به شکوه جان بگو حواس مردم رو پرت کنه تا هفته دیگه ببینیم چی میشه. وطنم این شکوه پا بر جا چیز میزا چیز میزا چیز میزا چیز میزا ما از 60 روز پیش که تو سوژه یاب شروین رو آهنگ برایه رو پخش کردیم، چون فکر می‌کنم ما جزو اولین کسایی بودیم که پخش کردیم این کار رو، اگه نندازن گردن ما. و آهنگ نداشتیم به اون صورت. اصلا نه سوژه یاب کاری پخش نکردیم، کاری داشتیم الان که پخش نکردیم. به نظرم کار جالب بشنویم ببینیم. یک خانمی هست به اسم یولن مدنی، میدونم فامیلش به نظر فارسی میاد ولی فرانسوی الاصله. اصلا کلا فرانسویه، دانشجوی ادبیات فارسی در فرانسه است و سالهاست آواز میخونه و این آهنگ رو یه آهنگ بسیار زیبا فرانسویه، یعنی یه رگ و ریشه ایرانی هم نه پدر بزرگش الجزایری بودن. خب و یه آهنگ بسیار زیبا برای همراهی و حمایت از زنان ایران خونده که با هم میشنویم. ببینیم. دختران ایران تا به کی در افسوس زیر دست مردان تا به چند محبوس کرچاره ایران دختران ساسان تا به کی خاموشی ای زنان ایران هیچ کس خبر نیست فکر خیر و شر نیست ای رجال ایران زن مگر بشر نیست. امیدوارم به زودی بتونه بیاد برنامه‌مون. یولن مدنی ممنون ازت. واقعا حتما به عنوان مهمون تو برنامه حضور داشته باشن. خب البته یه دانشجو و حرف توی برای رشته گفتن زبان زیاد. ادبیات فارسی هست، مسلما خوب فارسی حرف میزنه، نگران نباید باشه. خب
برای بخش مهمون برنامه ما در طول چند هفته گذشته تمام مهمونایی که آوردیم، یکی اینکه مهمونایی بودن که تو همون هفته باشون مصاحبه کردیم با توجه به شرایط و اتفاقایی که توی کشور داره میفته و اونا هم افرادی بودن که درگیر این اخبار بودن. خیلی از هنرمندایی هم که حالا حضور داشتن در برنامه باز به همچنین درگیر این اعتراضات بودن، اما کلی هم مهمون داشتیم قبل از این اتفاقات که خب مصاحبه هاشون همه روی هولد موند. در واقع ما متوقف کردیم، پخشش رو به تأخیر انداختیم و خیلی از این هنرمندان در طول این مدت خودشون خیلی همراه بودن با مردم، با پست هایی که گذاشتن، استوری هایی که گذاشتن، اطلاع رسانی هایی که کردن، خیلی تلاش کردن که اتفاقا یکیشون هم مهمونی است که امشب ما مصاحبهش رو پخش میکنیم. ولی خب از قرار قبلش مهران امینیان عزیز، آهنگساز و هنرمند با استعداد کشورمون، یک پیام رو هم برامون فرستاده. دوستان سلام، مهران امینیان هستم. چند ماه پیش سینا و شادی عزیز از من دعوت کردن که به لندن سفر کنم تا یکی از اپیزودهای چند شبه با سینا رو ضبط کنیم. از قرار اون اپیزود امشب قراره پخش بشه. خواستم یادآوری بکنم که حال و هوای ما در این اپیزودی که می‌بینید طبیعتاً با حال و هوای امروز ما ایرانی‌ها هر جای دنیا که باشیم متفاوته. همه ما فارغ از قوم و مذهب و کیش و آیینی که داریم، یک هدف مشترک بیشتر الان نداریم و اون پیروزی در این نبردی بر ضد جهل و تاریکی که بیش از 40 سال در مملکت ما حاکمه. با شعار مترقی زن، زندگی، آزادی ادامه میدیم و قطعاً ما پیروز این نبرد خواهیم بود. با امید چه ورودی بود، چه ورودی. اینو بعداً واسه ورود خود منم استفاده کنیم. بذار من برم از اول بیام. خیلی حماسی بود. نه تو رو خدا بشین. خیلی خوب، ورود قشنگی بود. خیلی $2.50 پر ورود. پر ورود. خوب حساب کردم باهات. خودم ساختم. نه میدونم بچه‌ها خوب حساب کردن. فکر کردم میخواد من بدم به بچه‌ها. نه میدیم. ما خودمون آره. آقا چه کیف داد بغل کردیم. خیلی بعد از این همه مدت. من هنوز کانفیوزم. من هنوز میریم یه جایی، یکی اینجوری، یکی میره، یکی میخوریم وسط این اصلا یه وضعیت. به نظر من بهتره از دور اینجوری مدل حالا به هر حال سامورایی آسیایی دور دلمون باز شد بعد مدت‌ها. بله. بغلی و خیلی خوش اومدید. همه چی خوب رو خوب اینجا لندن که عالی. سفر یکم اذیت کرد، کوتاه بود، سریع اومدیم ولی اینجا داره خوش می‌گذره. کوتاه بود اذیتت کرد چون معمولا سفر طولانی. نه یعنی زمان کوتاه، سفر بلند و بلند تا ساعت طولانی. می‌بینی که جت لگ هنوز حرف روزانه. خب پس تو صحبت تو یه چرتی بزن. یه بار دیگه بیام با این قشنگ. خب چه خبر؟ کاروبار، اوضاع وضعیت از فقط بغل نمی‌کردی در ایام کرونا، کارهای دیگه که می‌کردی؟ منظورم از آهنگسازی اینا. آها از اون لحظه. توضیح داد. خوشحالم توضیح دادی. آره گفتم تو یه موقع شروع نکنی یه چیزی رو توضیح بده که اصلا منم دوران عجیب غریبی بود. هنوزم پیامداش وجود داره ولی برای ما بد نبود. اینقدر موزیک زدن و تو خونه نشستن بالاخره یه خوبیایی داشت. البته خوردن تیکه بعدش بود. ببین بعد خیلی جالبه. حالا این دوران کرونا فکر کنم نصفش به این گذشت که ما با معروف دیدی که نمیدونم شما هم اینجا تو کانادا توی انگلیس هم اینجوری بود یا نه، ملت بیکینگ پاودر می‌خریدن و همه شدن کیک و شیرینی و اینا، همه شف شدن. نصفش به درست کردن و خوردنش گذشت، نصفش به لاغر کردن. حتی من که یاد طولا دارم، من 43 سالمه. خب اون روز حساب می‌کردم 27 سالش رژیم بودم. من 16 سالگی مدام دارم رژیم میگیرم. چرا؟ خب همیشه نه میخوام ببینم مثلا ژنتیکی مثلا چاق بودی یا می‌خواستی سلامت باشی یا خیلی ورزشکار بودی مثلا همیشه می‌خواستی؟ خب برام جوابشو بگم، من از چاقی معاف شدم سربازی. خب پس چاق چاق بودی اصلا، ولی ماشاءالله بارکالله. از اون چاقایی بودی که خودشون میرن خودشونو چاق میکنن واسه معافیت؟ یا من بچه که بودم خوابم میبرد، غذا نمیخوردم، یعنی میخوردم تا خوابم ببره، این اینجوری بودم، قطع نمیکردم داستانو. خب خلاصه این چی شد که درست شد؟ نه نشد. سعی میکنم، میبینی که سعی میکنم. چقدر سخت باید باشه برای کسی که من خیلی غذا دوست دارم، همیشه شاید
یکی از مسائل اصلی پس این پرواز طولانی بیشتر همون که تمام غذای هواپیما تموم شده بوده تو هوا دیگه دسترسی به چیزی نداشتی بوده احتمالاً. به قول اون عزیز میگه شما ناهار بهتون دادن ندادن یا آره اون منم میپرسم شما چی الان ناهار شام همه چی آقا ناهار دادن اینجا عالیه. لرزم به خودم چون شاخه بید از ترس چون این دنیای پلید از مطلع شب تا صبح سپید بی خوابم و بی رویا چه کنم رهزن چو به ره هر کوچه و کو لبخنده به لب درنده به خو از دشنه این از کینه او در حجمه این دتا چه کنم میده که شبم مست که رفت عقل و دلم از دست نکنم بستا که سبو هست که رهاشم از دل بومبست چه کنم میده که شبم مست که رفت عقل و دلم از دست نکنم بستا که سبو هست که رهاشم از دل بومبست میده که شبم مست که رفت عقل و دلم از دست نکنم بستا که سبو هست که رهاشم از دل بومبست. کارهایی رو که در طول این مدت خورد و خوراک و رژیم گرفتن انجام دادی. من از موسیقی پرسیدم تو از خوردن دوباره. آره من دوباره من از موسیقی میپرسم تو حالا بذار از موسیقی نپرسم. این همه آدمی که شف شدن و غذا درست میکردن تو حداقل اینو یاد گرفتی یا فقط میخوردیش؟ اصلا من شانس دارم که به قول معروف همسرم همیشه درست میکنه. نه من چیزی یاد نگرفتم، فقط من مصرف کننده بودم. ولی حالا ویدیوها رو نگاه می‌کردی میومدی خونه؟ برگردیم به موزیک بمونیم بخوردن. من اوکی ام، میتونیم تا اول. من حالا از اولش دنبال موزیک بودم، تو رفتی دنبال خورد و خوراک. من تقصیرکار نیستم. خب چیکار کردی تو این؟ موزیک من تقریبا فکر کنم 12 13 تا ترک توی همین دوران کرونا کار شده. یک ترک تموم شده وگرنه کار زخمی شده زیاده. ولی از دیل اینا یه آلبوم جمع شد که فکر می‌کنم تا آخر 2022 که حالا خیلی هم نمونده بتونیم جمعش بکنیم بدیمش بیرون. چه عالی که امروز هم سعی می‌کنیم یکیشو بخونیم اینجا. برای من تجربه خوبی بود چون خیلی سرم به این بود که تو خونه بودم و تونستم کار بکنم و فکر کنم چیز بدی در نیامد توی سبک خودم که پروگرسیو راک. فرقش به نظرت با زمانی که درگیری‌های زندگی هم بود، بیرون رفتن‌ها و اون شرایط عادی بود، چون میگه در تنهایی و در اون قرنطینه، حالت قرنطینه در واقع. آره ببین فقط هم چیز نیست، فقط داستان اصلا تحت تاثیر اتفاق بودن خودش یه پوینت مهمیه دیگه. اصلا عوض میکنه مسیر تو، نوع زندگی تو، نوع فکر کردن به زندگی رو. بعدم حالا ما به عنوان ایرانی‌ها همیشه در اضافه بر اون داستان خود کووید که تو همه دنیا بود، ما همیشه 4-5 تا در هفته خبر عجیب غریب هم همیشه سمت میاد دیگه. خب جمع اینا آدمو تحت تاثیر قرار میده و ناخودآگاه اصلا منو برد به یه سمتی که حالا آلبومو که بعداً بشنویم می‌بینیم که بیشتر یه مقدار اعتراضی تر، یه مقدار اجتماعی، بعضاً یه مقدار سیاسی، مذهبی، همه اینا توش هست. ولی یه جوری انگار موزه‌گیری ذهن ناخودآگاه من بود بر ضد این داستانه که داره پیش میاد و این دنیایی که یکم عجیب غریب شده. بعد موزیک ویدیو هم ببخشید. بپرسم موزیک ویدیوش خیلی جالبه. من برای این آلبوم فرصت کردم. نه مشغولیم، هنوز به فاینال نشده ولی آره موزیک ویدیو. چند تا ترک آلبوم؟ 8 تاش قطعیه، ممکنه 2 تا بهش اضافه بشه و از این 8 تا 3 تاش هم میوزیک ویدیوش داره انجام میشه. اسمش هم بگم. اسم آلبوم هست مهمل بافی. خیلی به خودم با یه درجه تخفیف البته به خودم احترام گذاشتم که حالا امشب فکر می‌کنم همین رو بخونیم. همین مهمل بافی رو بخونیم. عالی. یه سر بریم اتاق فرمان، برمیگردیم دوباره میایم ببینیم چه خبر از مهملات دیگه. یه جوری نشستی که میخوای بری انگار. سر مبل نشستی. من هی باید بیام جلو. هی میاد جلو. خوردم گفتم تا شام هم قراره بگن و بدوی. با سیامک قراره بریم یه جای شام بزنیم. جدا؟ بدونی که ما بگیم؟ الان خودش فهمید. الان متوجه شد. خب چجوری تو اصلا وارد دنیای موسیقی شدی؟ رفیق بعد. آره. این رفیق بعد رو به من معرفی کن. رفیق بعد. ببین سینا، ما سن و سال ما زمانی که خب تمام این میشه اوایل دهه 70 میلادی، مثلا اواخر دهه 70 میلادی، یه مقدار زیادی جو دنیا و موسیقی دنیا روی اون سبکی بود که من خیلی بهش علاقه پیدا کردم، مثلا اون بچگی، به اسم پروگرسیو راک. راکی که
ببین تو معمولا قطعات موسیقی از یه جایی حرکت میکنه میاد به یه ترجیبندی میرسه دوباره برمیگرده همون حالا یه ورس دو دوباره ترجیبندی و تمام میشه. توی پروگرسیو راک تو اصلا بیشتر یه حالت روایی داری، از یه جا شروع میشه آهنگ میره یه جا دیگه، اصلا ممکنه این وسط هزار تا اتفاق بیفته، ممکنه گام عوض شه. این برای من همیشه جذاب بود، این روایتی که توی این سبک موسیقی هست که طبیعتاً گروه‌های مثل پینک فلوید و کامل و اینا دیگه شناخته شدن بابت این داستان و مهدش هم که همین کشور عزیز انگلیس. من از خیلی سن کم از 6-7 سالگی انقدر در واقع این برام جاذبه داشت این نوع موسیقی که شروع کردم از همون موقع یه مقدار یاد گرفتن، یه مقدار زیادی گوش کردن، یه مقدار نوشتن. الانم اگه راستش رو بخوام من خودم بیشتر ترانه‌سرا میدونم تا موزیسین به اون شکل، به خاطر اینکه من هیچ وقت تحصیل موسیقی نکردم، تحصیل ترانه‌سرایی هم نکردم، ولی حداقل دستم به نوشتن راحت‌تره. ولی از اون موقع دیگه همیشه بوده و همیشه سعی و خطا توی تو خانواده کسی دیگه ای بود که به موسیقی یا هنر موسیقی علاقه‌مند باشه؟ مادر من بسیار قشنگ میخونه، بسیار صدای زیبایی داره ولی سنتی، هیچ وقت در واقع رسما این کارو نکرده، ولی آره خیلی خیلی بسیار صدای زیبایی داره، همیشه هم از بچگی تو گوش ما بوده این نوای زیبا. جاش هم هست که در مورد اینکه صدای مادرها همیشه صدای زنان چقدر مهمه، همه اینا از بچگی با این بزرگ میشی، ناخودآگاه اصلا میرسی به این نقطه و در واقع اون جرقه اول از اونجا میاد. ولی به قول معروف نسبی نه ولی سببی. چرا؟ فکر می‌کنم گلرخ ما رو شما میشناسید. که گلرخ در واقع همسر برادرته. خب ببین شما اصلا کلا هم خودتون هنرمند بودید هم یعنی هنرجوییم. گزینه برای ورود به خانواده‌تون گزینش دارید و طرف باید حتما هنرمند درجه 1 باشه تا وارد خانواده بشه. البته گلرخ خیلی توی خب به خاطر حالا یه البته گلرخ که از من کوچیک‌تره، حالا نگم سن، ولی گلرخ خیلی تاثیر داشته به خاطر اینکه ناخودآگاه این باب که باز میشه توی خانواده و هست یه نفر که جدی داره کار میکنه، این سینرژیش خیلی کمک میکنه. گم کرده ره دنبال تو در گلشن و در بوستان، می جوید و تمثال تو. عشقت به یه جان آمده، صبرم به پایان آمده، خون دل شیدای من آخر شود پامال تو. حال تو این وصف قیل و قال تو، این تیره روزی بخت من با صبح روشن فال تو. این من و این حال تو این وصف قیل و قال تو، این تیره روزی بخت من با صبح روشن فال تو. چند تا فرزندی تو خانواده؟ ما 3 تا برادریم فقط. 3 تا برادر. آره. مادر صدای خوبی داشته، پدرم که در زمینه موسیقی. پدر در زمینه موسیقی نه ولی در زمینه نقاشی و شعر و خلاصه شعر از اون ور میاد. در خانواده هنرمندن دیگه، همین. مهم اینه که از یه خانواده هنرمند بالاخره همه هنرمند شدن. بقیه برادر دیگه هم در زمینه‌های خودشون آره، ولی کمتر توی در واقع هنر نمایشی نه، ولی برادر برین در واقع همسر گلرخ هم عکاس بسیار فوق‌العاده‌ایه، چند تا فیلم کوتاه کارگردانی کرده، مشغوله. بعد مامان و بابا هیچ وقت نمی‌خواستن مثلا شما 3 تا برادر 3 تا دکتر و مهندس و چرا دقیقاً در واقع دلیل این که شاید هنرمند به شکل تحصیل کرده نشدم من به خصوص که دنبالش بودم همین بود. به درست خیلی تاکید داشتن که حتما یه چیز چرا به درست؟ شرایط ایران. من خودم دارم میبینم دیگه که اگر که با اون سنی که ما بزرگ شدیم و اون سنی که ما داشتیم اگر قرار بود به اون ور بره قضیه، خب شاید خیلی سخت‌تر میشد. نمیگم نمیشد، ولی میزان غذای منشون میدونستن گفتن یه کاری کن حداقل بتونی سیر شی. بعد اون گروهی که تشکیل دادی پرسیس، اون از ایران تشکیل شد یا؟ بله. پرسیس از ایران شروع شد، از فکر کنم سال 2007-8 بود که با پویا نیکپور عزیزم شروع کردیم.
خب یکی از دلایلی که پرسیس دلم نمیاد بگم تموم شده ولی روی هولده به خاطر اینکه به هر حال این دور بودن جغرافیایی، اگه بخوای اسم بند بذاری رو قضیه، من فکر کنم آلبوم هم داشتین. بله، سال 2009 دقیقاً قبل از اینکه من بیام از ایران بیرون برای همیشه یه دونه آلبوم رسمی و مجوزدار تو ایران دادیم که البته 3-4 تا ترکش هم دوستان هم اول شمشیر زدن. فکر کنم با 7 ترک تونست بیاد بیرون آلبوم، چون همون 7 نجات پیدا کرد از ممیزی. و عملا دیگه بعد از اون تک آهنگ بوده از 2009 تا فکر کنم 2000 آخری 16 یا 17 و بعدش دیگه من سویچ کردم روی پروژه سولوی خودم. بی خبر که در قبیله های و هوی صد پسر زدر نهاده پا برون که تازه کاروان شود به ره روان، هدف امان و ره امان، نشان امان و تن امان. ابتدای راه این بود بس روشن و صد سوار آزم بود همچون بنا، عاشقانه میخواندیم در راهمان، صد فسانه از مقصد از آسمان. میدونم، متوجه میشم این دوری راه خب یکی از دلایلش بوده، ولی خب چرا سعی نکردید جایگزین کنی و گروه رو نگهداری یا اصلا یه گروه دیگه؟ میخوام ببینم اصلا با کار گروهی چه جوریه. به مثلا ترجیح هم همیشه کار گروهیه. اصلا احساس میکنم این تنهایی کار کردنشون چند تا مغز که میاد با هم کنار هم قرار میگیره همیشه جواب بهتری میده. یه مقدار دلیلی که پرسیس حداقل روی هولد رفت اینه که خب پویا فقط در واقع عضو گروه نبود، مغز متفکر پروداکشن بود و خیلی پررنگ بود حضورش. من یه مقدار داشت کلامم به سمت تندتری میرفت و برای کسی که اونجا داره زندگی میکنه و به سمت به قول معروف میخواد بتونه در اون اجتماع زندگی کنه مشکل براش پیش نیاد، سخت بود که بخواد این اسم در کنار من قرار بگیره. اینکه تصمیم گرفتیم اون رو فعلا بذاریم روی هولد تا ببینیم که بعداً چه ترتیب میشه. خب بعد از این آلبوم پروژه های دیگه، کنسرت، فعالیت های دیگه هم بگو برام. اصلا داستان اینه که من بذاریم تو اسکیجول که بیه. داستان اینه که این بهانه خوبی شد. من یکی از مشکلات بزرگی که دارم از نظر خودم، خیلی من از نظر لایو و اجرای زنده تنبلم، چون برنامه‌ریزی میخواد و خیلی چیز در واقع باید پلن درست انجام بشه. همیشه گذاشتمش بعدن، حالا مثلا یه سال دیگه 2 سال دیگه، چرا اجرای فستیوالی بوده، تیرگان بوده، اجراهای دیگه بوده این برام برای دنیا، ولی به صورتی که یه تور باشه نه. ولی خب مهمل بافی فکر کنم یه در واقع شانس خوبیه برای اینکه اتفاقا بیفته و ببینیم و تعریف کنیم. این مهمل بافی رو پس امشب البته گفتید برنامه‌ریزی میخواد برای اجرای زنده و اینا، که برای امشب نیست. نه، امشب برنامه‌ریزی شده، بهترینای لندن اینجا. پس بریم مهمل بافی رو بشنویم و ببینیم و حال بکنیم. بریم. سکوت قاتل نفس، صدا حبس سینه قفس، پر از حرف ولی گنگ و بی صدا، خط خطی کاغذ و تموم سعی عبس. کجان روزای قدیم که از حس و فکر و شعر و عشق خالی شدیم، ببین چطوری رویاهای دیروزه مثل شمع آب میشه و کم کم میسوزه. مغزم از این همه فکرها پره که از تو مثل زالو داره منو میخوره. اگه خالی نکنم این بغض رو برم مثل
نفسم و میباره. درد من دیگه نمی گنجه تو وزن و قافیه. من مثل انبار باروتم یه شعله کافیه. توی این گنداب دنیا غرق و گفتن از امید دیگه اسمش شاعری نیست، محمل بافیه. درد من دیگه نمی گنجه تو وزن و قافیه. من مثل انبار باروتم یه شعله کافیه. توی این گنداب دنیا غرق و گفتن از امید دیگه اسمش شاعری نیست، محمل بافیه. مهران امینیان عزیز، بسیار عالی. خیلی حالمونم خوب کرد و با کار زیباش دمت گرم. دوستان عزیز، امیدوارم که برنامه مورد توجهتون قرار گرفته باشه. اگه می‌خواید به صورت آنلاین برنامه رو تماشا بفرمایید، یوتیوب، فیسبوک، توییتر، اینستاگرام و تلگرام MBC پرژیا در خدمت شماست با برنامه‌ها که به صورت مجزا و حالا یه تیکه میذارن برای تماشا. کانال یوتیوب من با ویدیوهای متفرقه و پشت صحنه. اگرم نسبت به برنامه یا موضوعات دیگه نظر یا پیشنهاد یا حرفی دارید و اگر راجع به برنامه امشب یا حتی مهمون صحبت خاصی هست، میتونید زیر پستی که از برنامه میذاریم، صفحه شادی و صفحه من، این کار رو انجام بدید. دمتون گرم.